روی سیلو ذخیره‌ای فیدر، روی نوار نقاله مادر، سرنده اولیه، فک زیره سرنده اولیه و اونجا خوردهش انجام میشه، منتقل میشه به سیلوی ذخیره‌ای روی هیدروکون و بار روی هیدروکون میاد روی سرند و سرند میشه و تقسیم میشه بین ماسه‌شورها و بقیه مسائل. سیلوی ذخیره‌ای، فیدر، نوار مادر، سرند اولیه، فک، مساله وارد فک نمیشه و به صورت در واقع اولی وارد ماسه‌شور میشه و با اون مساله شکسته شده از هیدروکون و فک توی اون ماسه‌شور تقسیم میشه. سیلوی ذخیره باری که از روی سرند اولی میاد توی فک، توی سیلوی ذخیره هیدروکون مساله شکسته رو وارد نوار منتقل میکنه روی سرند ثانویه‌ای که مساله اونجا تقسیم میشه. اوور سایزش دوباره میاد از طریق اون نواری که برمیگرده توی سیلو ذخیره‌ای به روی هیدروکون و مساله شکسته شده توی ماسه‌شور که زیرش قرار داره و بار رو از معدن ماشینای هم منتقل میکنن به سیلو. نوار مادر رو ما داریم، سرند اولیه، بار زیر سرند اولیه میره توی ماسه‌شور شسته میشه و توی ماسه‌شور ثانویه که در اثر شکستگی سنگ‌ها از سرند دوم منتقل شده توی ماسه‌شور شسته میشه و در واقع نخودی ما شسته ما منتقل میشه به دپو. بار روی نوار منتقل میشه به سیلوی ذخیره‌ای بالای هیدروکون. اونجا هیدروکون شکسته میشه، بار منتقل میشه روی سرند ثانویه و اونجا مجدد ما تقسیم بار داریم به نخودی، بادومی و شسته. دپوی شسته، بادومی و نخودی، دپوی نخودی. یه نمای کلی هم هست. خط 2 در حال سرویس کاری هستش و تعطیل و استخرهای ذخیره‌ای از تو استخر ذخیره‌ای آب منتقل میشه به استخر ذخیره‌ای 2 3 4 5 و استخر ذخیره‌ای آخر و اونجا می‌بینید آب زلالی که منتقل میشه دوباره به تأسیسات.